سلام من سینا ولی‌الله هستم با یکی دیگه از مجموعه برنامه‌های چند شنبه از MBC پرژیا در خدمت شما. یادتونه قبلا اعلام کردن ما سر چی هستیم؟ نه اون که نه، اون سر نه سر چیز، سر خوب، سر منشأ. یادتونه گفتم ما سر منشأ چی هستیم؟ وقتی که ما از این پشتوانه علمی برخوردار هستیم حتما سر منشأ در علم کوانتوم الان هستیم، ولی خود نمیشه اینا اعلام کنیم. اینا رازه، اینا رو نمیشه اعلام کرد، محرمانه است. برای همینم تو تلویزیون اعلام کردن، چون میدونستن کسی این برنامه ها رو نمیبینه. حالا هم که قضیه لو رفته بذارید منم بهتون بگم. ما در علم کوانتوم تونستیم به یک دستاورد جدید برسیم که دانشمندان غربی پشماشون ریخته. بله، ما توسط مسئولین دولت انقلابی ماشین زمان اختراع کردیم. جمله‌ای از معاون وزیر سمت واکنش‌های شدیدی از سوی کاربران فضای مجازی به دنبال داشت. تا بهش گفته بود هر افزایش قیمتی که امسال صورت گرفته همین امشب اصلاح شود و به قیمت‌های سال گذشته برگردد. که اتفاقا همون شب هم قیمت‌ها سریع برگشتن به سال قبل. ولی صبح که مردم از خواب پا شدن دوباره برگشتن به زمان حال. حالا باز جای شکرش باقی این بابا میخواد قیمت‌ها رو ببره به یه سال قبل. اینا یه سریاشون تیز کردن خود ما رو ببرن به 1000 سال قبل. استاد حوزه علمیه، ما میخواهیم به 1400 سال قبل برسیم. مگه نیستیم اونجا؟ نرسیدیم هنوز؟ تازه این وضعیت بین راهه؟ چقدر راهش طولانیه؟ لامصب 40 ساله که هنوز تو راهه؟ پرپکان جان که الان تازه رسیده قرون وسطا. ظاهرا مافیایی که ما توی تجهیزات پزشکی و دارو داریم و همه مافیا دستش خرید. در زمان تو باید ما دست این مافیا رو اشتراک کنیم. بهترین راه رفع مشکل گرونی و کمبود کالا، قطع دست، شکوندن پا، تخلیه چشم، بریدن سر و زبون. فقط ممکنه وقتی رسیدیم به 1400 سال قبل دیگه کسی باقی نمونده باشه جز سری دماغ و گوش و آلت که البته با هم اونا کارهای اصلی راه میفته. الان هم اگه جای مسئولان اروپایی که هر روز زنگ میزنن از نحوه مدیریت ما سوال میکنن، آمریکایی‌ها زنگ میزدن، این وضعشون نبود الان. تورم در آمریکا که رسانه‌های این کشور آن را افسرگسیخته نامیدند، خیلی سریع در صدر اخبار رسانه‌ها قرار گرفت. این هم یکی دیگه از دستاوردهای کوانتومی دانشمندان ما در صدا و سیماست که قیمت پراید این سر دنیا تو ایران 200 میلیون رو رد میکنه و برنج میشه کیلویی 120,000 تومان. اما تورم افسار گسیخته اون سر دنیا آمریکا رو در بر میگیره. اثر پروانه‌ای که پروانه بال میزنه جای دیگه طوفان میاد، شنیدین؟ به این میگن اثر پرماله‌ای. وزارت کار آمریکا اعلام کرد شاخص قیمت مصرف کننده در ماه مارس نسبت به 12 ماه قبل 8.5% افزایش داشته است. بدبختای تورم ندیده 8.5%؟ واسه ما که زیر 30% نهایتاً یه ورم سطحی حساب میشه، نه تورم اقتصادی که تازه اونم هیچ کسی زیر بارش نمیره. کلا این کاخ ریاست جمهوری یه جوری هر کی میره داخلش بوی گندم میندازه گردن نفر قبلی، میگه اونا آب نریختن. اگر تورم مهار شده پس علت ادامه گرانی ها چیست؟ ابراهیم رئیسی این مرد را مقصر میداند. یعنی میگه بو از این مرده؟ چون دیگه پرپکان همونطور که قبل انتخابات قول داده بود برای رفع گرونی ها کلی دستور زود تند سریع انقلابی داده، ولی متاسفانه گرونی ها به هیچ جاشون نگرفتن که اونم الان کاشف به عمل اومده که اصلا این گرونی ها مال دولت ایشون نبوده، این الکی این همه سرشون داد زده و دستور داده. این گرونی ها مال دوره های قبل و از یکی دیگه هم دستور میگرفتن که اونم آدرس پیگیری مشکلاتو به همه داده بود. مردم برای کمبود و مشکلات در کشور اگر میخوان لعن و نفرین بکنن، این لعن و نفرین آدرسش کاخ سفید در واشنگتنه. یادداشت کردین که
اینم از آدرس لعن و نفرین برای گرونی و مشکلات کشور از الان تا دوره ناصرالدین شاه. دیگه چی میمونه؟ حامله کردن مردم به هر نحوه ممکن. حالا بر اساس ابلاغیه وزارت بهداشت گفته شده که بیمه ها از پرداخت هزینه‌های مربوط به آزمایش نقص جنین که به اسم غربالگری شناخته میشه منع شده. آره دیگه، این مال اون قدیما بود که میگفتن دختر یا پسر فرقی نداره، مهم اینه که بچه سالم باشه. الان دیگه اونم مهم نیست، فقط مهم اینه که شما بزای. حالا بمیر و بزا. مادرانی که پزشکان ترسوندندشون و مادر مقاومت کرده و نرفته چقدر این مادر دوران بالای دچار استرس بوده. بچه هم چی میشه؟ بچه به حمدالله سالم به دنیا اومده. به حمدالله سالم به دنیا اومده. آره اتفاقا با اینکه قرار بود سخت بشه ولی موند و اتفاقا الان ماشاءالله خیلی خوش سر و زبون و سر حاله. من هم زندگی شبیه هلیا داشتم، شاید برای مردم هم جالب باشه. قرار بوده من هم سخت بشم. آخ چقدر حیف، چقدر ناراحتمون کردی. یعنی پدر و مادر ایشون یه تصمیم درست حسابی داشتن تو زندگیشون میگرفتن که متاسفانه اونم منصرف شدن. کاش این آزمایشات غربالگری قبل از زایمان نشون میداد که بچه ممکنه در آینده مالکش تلویزیونم بشه یا نه. هیچ نگران نباشید، صبر داشته باشید. عین سرماخوردگی میاد میره. من خودم فکر می‌کنم مبتلا شدم. 2 هفته پیش دقیقاً این علائم سرماخوردگی رو داشتم، یه شکل دیگه بود، کاملاً هم خوب شدم و هیچ مشکلی هم ندارم. البته اینا دروغگو نیستن ها. دروغ و اونایی بهتون گفتن که یواشکی عقیمتون کردن. عقیم سازی هایی کردن بدون رضایت مردم. دروغ گفتن به مردم. بدون رضایت؟ با دروغ؟ یعنی این قدیما که ما رو با کلک می‌بردن مطب بهمون آمپول می‌زدن، به مردای گنده هم گفتن می‌خوایم بریم شهر بازی، بعد دستپاشون رو بسا شنبولشون رو بریدن. چون الان فرصت حتی بازخواست کردن و این جنایت رو باز کردن نیست. اینقدر فرصتمون کمه. اصلا فرصت نداره بابا، اینو نیارین تو پخش زنده تلویزیونی، کار دستتون میده ها. ایشون خیلی عجله داره واسه فرزندآوری و افزایش جمعیت کشور. یهو دیدید همونجا جلو دوربین استارت کارو زد. شما شب تا صبح دندونه درد میکنه، اما یک بیماری خطرناک قلبی هم تو داری. دندون درد ملت ایران الان کروناست، مشکلات معیشتیه، اما بیماری قلبشون که خبر ندارن، پیر شدن جمعیت. والا با این هدف گذاری پرتولمبه‌ای که شما کردید واسه جمعیت 200 میلیونی، مردم مشکل قلبی و دندون دردشون که حل نمیشه هیچیه، کمر دردم به درداشون اضافه میشه تازه. همونطور که حقوق بشر داریم، حقوق جنین هم باید داشته باشیم. این جنین حق داره. بله، چون ما دیگه در زمینه حقوق بشر شهره عام و خاصیم توی دنیا و افتخاراتی که در این زمینه داریم نمونه نداره. ما مدافع واقعی حقوق بشر و حقوق انسان هستیم. تجاوز به حقوق انسانهای بیگناه و بیدفاع را قبول نداشته و مردود می‌دانیم. بله، همونطور که مشاهده کردین، انقدر که ما حقوق مختلف رو تو حلقوم بشر کردیم که دیگه نصف حقوقا جا نشده و از ما تحت بشر زده بیرون. به هر حال الان که ما منشور حقوق بشر رو داریم، حیف اولین منشور حقوق کمر رو هم نداشته باشیم. این در واقع شهر سوخته است که حدود 4500 سال پیشه. دقیقاً بله، از شهر سوخته جون سالم به در برد این سفال 4500 سال مون تا افتاد دست عمو عزت. واقعا دم بریتانیا گرم که اون منشور کوروشو برداشتن بردن گذاشتن تو موزه خودشون، وگرنه الان عمو زرقامی می‌خواست اونم این قابلمه آشپزخونه‌شون بگیره دستش بالا پایین کنه. کباب بنابه. آره، به نظرم تو همون کباب بناب بگیر دست جای سفال 4500 ساله، بیشترم بهت میاد. واقعا به نظرم ما باید بچسبیم به همون منشور حقوق شکم و کمر. مفاد جذابتری هم داره. عزل کردن منی، یعنی اینکه دوست نداشته باشه که فرزندی هم بعداً متولد بشه، در 6 مورد ایرادی نداره. یکی زن این که زن نازا باشه، 2 زن سال خورده ای باشه، 3 زن زبان دراز، 4 به اون زنی که بد زبان بیهودگو هست.
راست میگه. زنان زبان دراز و بدزبان و بیهودگو خیلی ژنشون هم قویه. ممکنه بچه اون ژن زبون درازی و بیهودگویی رو به ارث ببره و نتیجهش بشه یه ابلهی مثل خود ایشون یا در بهترین حالت یکی مثل همکارای دیگه‌اش. معمولا اون افرادی خون اهدا میکنن که آقایون هستن، پرخونه. چه ویژگی اخلاقی داره؟ لذت جویی و دنبال محرمات و شهوات رفتن. خب اینو منتقل میکنه به یک زن. معمولا اونایی که خون میگیرن خانم‌ها، این اخلاق زنان مردانه جابجا میشه. گیج شدین؟ اجازه بدین من یک بار دیگه فرمایشات جناب دکتر رو براتون بازگو کنم. ایشون میفرمایند معمولا آقایون خون میدن چون که ویژگی لذت جویی و شهوترانی دارن، که اونم چون قلبه صفرا دارنه، که البته من مطمئنم اون قلبه صابونه نه صفرا. و معمولا خون دهنده آقاست و گیرنده خانوم، یعنی خون آقا میره تو رگ خانوم و یهو اخلاق زنانه و مردانه جابجا میشه. ریخ پشماتون؟ یا بگم بیان قیچی کنن براتون؟ انتشار این تصاویر کار دست مسئولان مدرسه داد. تصاویری از کوتاه کردن موی دانش آموزان در مدرسه‌ای که توسط یکی از معلمان مدرسه در فضای مجازی منتشر شده بود. وای چه موزیک متن مناسب و با مزه‌ای هم انتخاب کردن. حیف که تو کشور افغانستان بخش خبری 23 وجود نداره، چون اونجا هم از این اتفاقا میفته، میتونستن از ابتکارات ما الهام بگیرن. خودش چرا انقدر مو داره؟ ببخشید؟ حرف یعنی به شما چه ربطی داره؟ زن که اینقدر زبون دراز و بیهودگو نمیشه. البته این جنبش اصیل منطقه اول کارشه، هنوز یکم آماتورن و فقط گیر میدن به موی بزرگسالا. هنوز اونقدر اصیل نشدن که به موی بچه‌هام رحم نکنن. حالا به مرور که مسئولای ما رو ببینن الگو برداری میکنن و راه میافتن. اگر بزرگان امارت اسلامی اجازه بدن، مجاهدین جان بر کف پرچم لا اله الا الله را در کاخ سفید آمریکا نه دیگه نشده. کپی رایت این یه مورد منحصرا مال ماست. تغییر کاربری کاخ سفید و بچه‌های ما چند سال پیش استارت زدن. شما اگه میخواین جایی رو حسینیه کنین برین سراغ مجلس سنا و کاخ الیزه و باکینگهام. ببین مردک رباخوار، به کوری چشم تو لیبرال کاخ سفید رو حسینیه قاسم سلیمانی میکنی. البته اون کاخی که شما پاتون بهش باز بشه دیگه سفید نیست، قهوه‌ایه. حالا من فقط امیدوارم مردم آمریکا قبل از اینکه شما کاخ سفید و حسینیه کنین کارت ملیاشونو گرفته باشن حداقل. یکی از موضوعاتی که ما پیگیری می‌کردیم موضوع کارت ملیه. آخرین حرفی که به ما زده شد این بود که کارت ملی‌ها به خاطر اینکه ما تحریمیم نمیتونه ساخته بشه و تحویل مردم بشه. حالا یه کارت ملی زپرتی که این حرفا رو نداره. ما به جاش خودروی ملی داریم، کرونا یاب ملی داریم، واکسن ملی داریم، همگی هم با تخفیف ویژه نوروزی و قیمت مناسب. از ویژگی‌های بارز پرنده‌های بدون سرنشین ارتش جمهوری اسلامی ایران برخورداری از سامانه‌های ناوبری و ارتباطی امن، قابلیت مقابله با اقدامات جنگ الکترونیک دشمن و قیمت مناسب. با قیمت مناسب یکی بخر 5 تا ببر. من از این پهپادا واسه خونه خودمونم بردم، حرف نداره. با قابلیت حمل در پشت بانت، دارای رنگ‌های متنوع و سایزبندی کامل، زیبا، جادار و مطمئن، با اقساط بلند مدت و بدون بهره. اینم که با دست نگهش داشته روش میدن. بریم بزنیم تو دهن دشمن. قان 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 قان. سلام سینا جان. سلام عزیزم، چطوری؟ خوبی؟ تو میدونستی اینا سفال‌های 7-8 هزار ساله است؟ نه اگه اولا که نگاه کن. این کجاش سفال 7-8؟ نه ببین لیوان ماست.
حالا نباید البته دست بزنی، اگر بود که اینطوری نباید دست دوران مادها مونده. قرار اینجوری بدازی بالا پایین؟ اینجوری درسته دیگه. اینجوری مگه اینجوری درست نیست؟ آره خب مثلا چه اشکال داره حالا؟ حالا یه چیز مال 4000 سال پیش مثلا حالا بیفته زمین بشه. چه اهمیتی داره؟ چرا بی خود بیچاره؟ چی میگی؟ چی میگی؟ عزیز دل ما ساعت فروشی میریم یا روی ساعت قزمید ورم داریم میاره با جعبه نمیدونم مخملی و دستکش و دستبند و نمیدونم موچین و پنس و خیلی مهمه. ساعت خیلی مهمه، خیلی گرونه، قشنگ خوشگله، میپوشی میری پوز میدی. 6000 ساله 4000 ساله بابا حالا یه کاسه است دیگه، آیکیا ریخته ای دونه یه پون. کاسه است یار میافته میشکنه. چرا تو آبگوشت تو اون کاسه بخوری؟ تازه خاکی هم هست، کثیف، خوب نیست. اصلا به این فکر نکردم. کاسه تمیز براق بگیر از آیکیا. بس کن دیگه ای زن بیهودگو. من شدم زن بیهوده. چیز دیگه یه لحظه ببخشید، چیز روح آقای زرقامی رفته بود جناب، ببخشید. یه لحظه بیاد بیرون صبر کن. میخوام حرف بزنم. بابا زبان درازی نکن. اصلا به خاطر زبون درازی من آوردی اینجا. دیدی؟ این بود دلیلش. حالا فهمیدین؟ زبون دراز بود. بریم چیز میزو ببینیم. عزیز زبون دراز هم. بله عزیز زبون کوتاه هم. چیز میزو قربان امروز یه عده نسبت به طرح ممنوعیت غربالگری جنین اعتراض کردن. خب اشکالی نداره، اسمشو عوض کنین بذارین طرح حمایت از حقوق کاربران فضای جنینی. فایده نداره، یه مش دکتر و متخصص بی سواد که این چیزا حالیشون نیست. باید خودمون دست به کار بشیم. هی تو بزن کنار ببینم. جانم. تلا میخوری چرا؟ من تعمونده کارم آخه. ها کن دهنتو بو کنم ببینم. بیا اینجا ببینم. داری روزخواری در رحم عام میکنی؟ نه والا من چیزی نخوردم. ها کن دهنتو بو کنم ببینم. خواهران عزیز ما که گفتیم ورود به رحم برای خانوما ممنوعه. چرا آخه؟ هنوز زیرساخت لازم برای دخترزایی فراهم نشده. مقاومت نکن عزیزم، یه تعهد ساده میری. حیف گوهر عفاف نیست خواهرم. بذار به دنیا که اومدی برای شوهرت خودتو اینجوری بریز بیرون. بچه‌تون مشکل داره سختش کنین. مراجعه بعدی. این بچه هم به درد نمیخوره بندازینش. مراجعه بعدی. به این میگن یه جنین خوب و سالم. وطنم این شکوه پاورجا. چیز میزا چیز میزا برای این بخش جدید هی ببین از من دوری میکنی میری به مهمونان نزدیک میشی. اونجا سالن پذیرایی، اینجا مهمون خونه است. الان یه مهمون داریم. بله مهمون قسمت سوژه یابمون. توضیح بدم من یک بار دیگه برای دوستان. این بخش جدیدی که ما به برنامه اضافه کردیم، هنرمندان و چهره هایی که کلی استعداد دارن، کلی تلاش کردن، کلی زحمت کشیدن ولی خب موفق نشدن اونقدری که حقشون دیده بشن و نمیتونن هم بیان لندن، بیان استودیو مصاحبه با ما داشته باشن و ما هر هفته به عنوان استعداد نشونشون میدادیم. تصمیم گرفتیم به صورت آنلاین باهاشون مصاحبه هایی رو ترتیب بدیم و کارهاشون رو به شما معرفی کنیم، شاید که کمکی بهشون بشه که شادی خانم مسئولیت پذیرایی رو بر عهده دارن. من آدم رویای تو نیستم، من فکر و ذکرم پرتهی سازه، یکی مثل تو با چش رنگی، با یه روانی که نمیسازه. دست بزنید آقا. مرسی. مهمون عزیز داریم، چه مهمون کاربلد، هنرمند و پر استعدادی که میخوایم این هفته بهتون معرفی کنیم. مرتضی اسدی عزیز با ما هست. مرتضی جان سلام.
شادی جان سلام، امیدوارم حالتون خوب باشه. خیلی خوشحالم که فرصتی هست توی برنامه باحال و جالبتون باشم. قربونه. و پیشاپیش عذرخواهی میکنم، من سفر هستم جنوب ایران، یه کمی لوکیشنم آماده این مصاحبه شاید نبود، خلاصه منو ببخشید. اختیار دارین، خیلی هم لوکیشنت خوبه، چه جای باصفایی هم نشستی پر از گل و گیاه و آفتاب درخشان و ما اینجا از آفتاب محرومیم، این صحنه رو می‌بینیم الان دلمون رفت. خیلی ممنون که اومدی. جنوب ایران پر از زیبایی ماشاءالله. به به خیلی ما فرصت شد که استفاده کنیم. خوش به حالت، بهت خوش بگذره. مرتضی جان از کارت یه ذره بیشتر برامون بگو، برای مخاطبا که بدونن تو دقیقاً هنرت در چه زمینه‌ایه. میدونم که آهنگساز هستی، نوازنده هستی، خودت یکم بیشتر توضیح میدی؟ بله حتما. من نوازندگی رو از سن 10-11 سالگی تقریبا شروع کردم با ساز ماندولین و بعدها گیتار و آهنگسازی بهش اضافه شد و در خدمت شما الان. ماندولین خیلی سازیه که کمتر استفاده میشه ازش در ایران، درسته؟ تو چطور شد که به ماندولین علاقه‌مند شدی؟ برمیگرده به قبل‌ترش. من 4-5 ساله که بودم پدرم یه سری تیپ‌هایی می آورد از تهران و اینا از موسیقی‌های مختلف ملل بود و یه صدایی همیشه برای من، چون علاقه داشتم گوش میدادم، همیشه برای من برجسته شده بود. بعدها آشنا شدم با این ساز و فهمیدم که این صدا ماندولین بوده که من همیشه در واقع الهام بخش بوده برای من و صداش خیلی تو ذهن من مونده بود. این شد که من دنبال استاد گشتم و در واقع شروع کردم این ساز رو یاد گرفتن. خب وقت تو سبکت هم بیشتر پاپ دیگه، درسته؟ پاپ و راک. آره در واقع عاشق موسیقی کلاسیک بودم، ولی خب الان چند وقتیه که تو بندهای مختلف چند سالی زدم، نوازندگی کردم و خب الان موسیقی خودم که تولید میکنم بیشتر پاپ و حالا الکترونیک، پاپ راک، توی این سبکاست بیشتر. البته دوستان زیادی به من توی این راه کمک میکنن، چه تو بحث تنظیم و چه تو بحث ترانه. ولی الان یه آلبوم با کلام دارم که کاراش تقریبا توی این مدت کووید انجام شد و تقریبا مراحل پایانی آلبوم هست. خیلی دوستانم زحمت کشیدن و منم یه گوشه‌ای کارو گرفتم و کارای به نظرم خوب و قابل دفاعی شده. پس حسابی توی دوران کووید پرکار بودی، به غیر از ضبط آلبومت دیگه به چه کارهایی مشغول بودی؟ اجرا هم داشتی؟ بله من کار دیگه‌ای که میکنم تئاتر هست و الان در واقع مشغول آماده شدن برای یک کار تئاتر هستم که قراره که اونم روی صحنه بره. بابا پس همه فن حریفی، تئاتر، بازیگر، نوازنده. چقدر عالی. خب آلبومت کی میاد بیرون؟ قربان لطفت. یه آهنگشو برای ما بفرستی یا؟ فکر میکنم که اگر که اتفاق خاصی نیفته ظرف چند ماه آینده میتونم کارا رو یکی یکی پخش کنم و داشته باشم و بازخورده رو ببینم. امیدوارم که دوست داشته باشن کسی که گوشش میدن. مطمئنم دوست دارن. الان ماندولین دور و بر نیست، یه ذره برامون بنوازی؟ تو این فضای قشنگ با این عینک خوشگل نشستی اونجا. آقای خوشتیپ یه چیزی برای ما بنواز اگر داری. والا من اصلا ساز همراهم نیست تو این سفر، بخاطر که یه ذره سفر سختیه. آره از سفر کشتی داشتم و قطار بود و هواپیما بود و اینا. سعی کردم تا تونستم بار کم باشه همراه. آره. خیلی خوب خیلی خوب. پس اصلا ولش کن. ممکنه کشتی با یه ماندولین یه کشتی مینا میتونن غرق کنن. نه ولی خب حتما براتون ویدیوها رو میفرستم. خیلی خوب. پس برات یک اجرای خوشگل برای ما انتخاب کن که مخاطبا با کارت بیشتر آشناشن و با هنرت بیشتر آشناشن. خیلی ممنون که اومدی تو برنامه. بهت هم خوش بگذره سفرت. قربان شما. خیلی ممنونم از شما. خیلی مرسی که منو دعوت کردید. به افتخار مرتضی اسدی. ممنون. مرسی.
خیلی ممنون ازش. خب چرا دوباره اومدی اینجا؟ دیگه اینجا بیام مهمونی دیگه. دیگه بس مهمونی تموم شد. پاشو برو برای مسابقه. نفس بکشی باشه. دست سر من کی برمی‌داری تو؟ موفق باشی. یه جعبه شانس دیگه خوش اومدین. امیدوارم جعبه‌تون پرشانس باشه. این هفته ها که جعبه شانس ما براتون شانس آورده. دیگه نگید چرا. لینک هم که یک شنبه ها میذارم، باز میگین کول. یک شنبه ها میذارم تو استوری. آقا جان ثبت نام کنید. قرعه به نام کی افتاده این هفته؟ دوست عزیز خودتو معرفی کن. سلام عزیزم، شادی جان خوب هستی؟ سلام، احوال شما چطوری عزیزم؟ سلامت باشی. سحر هستم، از بندر انزلی تماس گرفتم عزیزم. به به سحر، حالا الان میگن همه پارتی بازی میکنی، چرا همه شمالیا رو میاری؟ والا به خدا تو اون لیست هر کی میاد بالا من انتخاب میکنم. سحر جان خوش اومدی. بگو ببینم. قربونت برم، سلامت باشی عزیزم، مرسی. اگر بیشترین مبلغ رو که 7 میلیونه ببری چی کار میکنی باش؟ راستش رو بگم هیچ تصمیمی ندارم، ببینم شانسم چطوره، چقدر برنده میشم. انشالله به نسبت همون من تصمیم میگیرم. تصمیم ندارم، اینا بی برنامه میان تو این جعبه شانس. البته من چیزم بگم شادی جون، من امروز تولد منم هسته. نه بابا راست میگی. خب پس تولدت مبارک. پس امروز حتما شانس داری. آخه خیلی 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 به تبریک میگم، به افتخارش تولدشه. سلامت. مرسی عزیزم، خوشحال میشم کمکم کنیم. عزیزم باشه کمکت میکنیم. بگو ببینم کدوم جعبه فکر میکنی برات بیشترین شانس رو بیاره، بیشترین مبلغ توش باشه؟ حالا برنامه‌ریزی هم نداری ولی فکر کن امروز روز تولدت روز مهمیه. یک برنامه‌ریزی بکن، برنامه 5 ساله بریز برای این بودجه‌ای که در اختیار تو قرار میگیره. فکر میکنی کدوم جعبه؟ من نظرم رو شماره 2 هست شادی جان. شماره 2 خیلی خب. شماره 2 رو برای سحر نگه میداریم. امیدوارم که روز تولدت واقعا مبارک باشه و برات پرشانس باشه. ممنونم. 3 تا جعبه دیگه قربونت. 3 تا جعبه دیگه انتخاب کن. شماره 1. شماره 1 برای سحر نگه یعنی بازش میکنی؟ باز کنیم ببین چی. 1 میلیون. اوه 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 اوه. از حالا ببین اومدی یا نسازی یا 1 میلیون چی آخه اول کار؟ انشالله آخرش خیر میشه. خیلی خب بعدیش اصلا نگران شماره 4. شماره 4 رو باز کنیم ببینیم که امیدوارم مبلغ پایین باشه. وای 300,000 تا. آفرین خیلی خوبه، خیلی خوب. یکی دیگه، یه جعبه دیگه. شماره 6. شماره 6 رو برای سحر عزیز. 100,000. آفرین هورا. عالی بود، عالی بود سحر. خب الان اینجا میخوایم یه پیشنهاد بهت بدیم که اگر بتونی جعبه رو ازت بخریم، از چنگ در بیاریم با 1,200,000 تومان. سحر جان آیا حاضری با 1,200,000 جعبت رو به ما بفروشی؟ الان مبالغی که ادامه میدم. ادامه میدی؟ مطمئنی؟ خیلی خوب. پس تولدت همچین خوب مصممی. خوشم. آره میخوام یه جایزه خوب بهم بدین دیگه. باشه 4 تا جعبه دیگه پس باید انتخاب بکنی. امیدوارم کمترین مبالغ توش باشه. آخرش هم یه شانس بهت میدیم و بهت یک سوال اطلاعات عمومی ازت میپرسیم که اگر احیانا نبردی بتونی شانست رو بیشتر کنی. بگو یه جعبه دیگه. شماره 7. شماره 7 بسیار عالی. شماره 7 رو باز کنیم برای 7. آفرین واقعا عالی بود. باریکلا. یکی دیگه. شماره 3. شماره 3. شماره 3. اوه 3 میلیون. 3 میلیون رفت سحر. خب این تقصیر سیامک هم نبود. ساکت اصلا بیچاره اینجا نشسته، اصلا داره ماستشو میخوره. یه دونه جعبه دیگه. یه راهنمایی شما نمی‌کنی به من؟ ببین راهنمایی که من نمیدونم اون پشت چه خبره. یه جعبه شما آخرش فقط میتونم بهت شانس بدم با سوال اطلاعات عمومی. جعبه من بگم خب 5 رو باز کنیم. وای وای الان همه چی میشه کردن. انتقامتو میگیری الان. یه راهنمایی نکردی. گفتم 5 دیگه. 5 رو براش باز کنیم. 5 نه 5 میگه نه. سیامک میگه نه.
8 موافقی سیامک؟ ای بابا شریک جرم میخوام پیدا کنم هم دست نمیشه. 8 آقا 8 من میگم 8 رو باز کنیم. باشه خوبه. خب رو سفید از آب در اومدم. حالا یکی دیگه هم خودت انتخاب کن بین 5 و 9. بذار بگم چی مونده. 1000 تومان، 30,000 تومان و 7 میلیون تومان باقی مونده. سحر جان این یکی رو اگه لطف کنی میخوام سیامک خان به من کمک کنم. سیامک خان درخواست دادن. نه دیگه بگو دیگه شماره دیگه بگو. اگه باختی تقصیر من نیست. من الان مثلا 9 برد. انشالله که نه. انشالله شانس شما خوب باشه. شانسش خوبه. نه سیامک شانسش خوبه. 9 شانسش خوبه. 9 برای سحر بود. واه دیدی آفرین. ازش عجب بابا. سیامک از منم خوش شانس‌تر بود. خب حالا 2 تا جعبه مونده. 2 تا مبلغ 1000 تومان، 7 میلیون تومان. 4 میلیون حاضری بفروشی جعبتو؟ 4 میلیون خیلی ریسکیه. ریسکیه. عوضم میتونی بکنی. 4 میلیون یا عوض. من دیگه اصلا آسمون رو نگاه میکنم. تو چشای هیچ کی هم نگاه. تولدم گناه دارم. ببین تولدت تو برای جعبه شانس برنامه‌ریزی نکردی. امیدوارم برای روز تولدت برنامه‌ریزی کرده باشی که میخوای بعد از این جایزه چیکار کنی. حداقل یه شام همه مهمونا رو ببر بیرون. مامان بابا خانواده. مطمئنم بیشترین حتما بیشترین مبلغ رو میبری. فقط الان به من بگو 4 میلیون حاضری بفروشی جعبت رو یا حاضری عوض بکنی جعبت رو بین 2 و 5؟ میفروشی جعبت رو یا نه؟ نه باز کنین 2 رو. خیلی خوب 2 رو باز. پس 2 رو نگه میداری؟ عوضم نمی‌کنی؟ بله. اول برات 5 رو باز میکنیم. من برم خونه. خب برنده 1000 تومان شد. یعنی اوکی یه سوال ازت میکنم. اگر درست جواب بدی 7 میلیون رو میبری. اگه درست سوالش خیلی آسون باشه. سوالش آسون باشه. چادیجا خواهش میکنم. ترانه تولدت مبارک رو کدوم آهنگساز ایرانی ساخته؟ تولدت مبارک. بچه ها میتونید تولد مبارک رو بزنی؟ یه بهت خیلی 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 آهنگساز بزرگ برجسته صدها آهنگ داره که باش خاطره داریم. اسم کوچیکش انوشیروان. همه رو گفت. سیامک نگفتم اینقدر کمک کن، گفتم یه ذره کمک کن. شنیدی سحر جان؟ انوشیروان روحانی برنده شد. آفرین. تولدت مبارک. مرسی. خیلی برنده 7 میلیون شد. برنده 7 میلیون شدی. صدام گرفت انقدر هیجان زده شدم. تولدت مبارک. به مناسبت تولدت سیامک دیگه کلی بهت حال داد. قربونت برم. خیلی خوشحالم. قربان تو. نحوه دریافت نحوه دریافت جایزه رو از اتاق فرمان بهت میگن. سحر جان ان شاءالله بهت خوش بگذره و بسیار بسیار تولد خوب و خوشی داشته باشی. دوستان عزیز شما هم اگر میخواین توی جعبه شانس شرکت کنین روز یک شنبه لینک منو تو استوری ببینید ثبت نام کنیم. همینو بس. در ادامه برنامه با ما باشید. مهمون داریم امشب پرحاشیه. جدی؟ همیشه حاشیه داشته از قدیم، از بچگی بچه پرحاشیه‌ای بود. پرحاشیه از کجا؟ شر رو پرحاشیه. آها میدونم کیه.
عضو فدراسیون شطرنج شدی؟ من داورم. داور شطرنج. خب چه خبر؟ خوش اومدی؟ قربان شما خوب هستی؟ آخرین باری که مهمون برنامه من بود فکر کنم 5 سال پیش بود. آره خیلی 5 سال پیش بود. بعد از استیج؟ آره بعد از استیج. آره. هم 1 سال بعد از استیج بود. پانیدا اسطوره فراموش نکردنه. یعنی مردم هیچ وقت اون روزی رو که پانیدا جرأت کرد تو روی شهرام آذر وایساد گفت مگه من چیکار، مگه فراموش میکنه؟ هر رویم الان بزرگ بشه پیر بشه اگه فراموشم کرده باشم من یادشون میارم دوباره. ولی منم واقعا همونو یادمه. ما همیشه اون جسارت تو رو یادمونه. پانیدا جان همونجور که میدونی شما، من قبلا بهتون گفته بودم که من شما کمبود احساس در صدای شما و نداشتن تکنیک خوندن یک خواننده پاپ ایرانی شما در صدای شما هست که من اینا رو نمی‌پسندم. من جاز دارم میخونم، پاپ نمیخونم. ما اینجا فکر می‌کنم مسابقه خواننده ایرانیه. بله جاز ایرانی هم هست دیگه، جاز، پاپ، راک، اینا همه چیزایی که توی ایران میتونین شما بخونید. ببینم با سینا چیکار می‌کنی؟ من همیشه دوست داشتم اینجوری من اصلا هیچ من آخه مشکلی با کپی کردن ندارم. میتونم بچه‌ها کپی کنن هر کاری دلشون کاپی. ببخشید معذرت. کاپی عذرخواهی می‌کنم. خب چه خبر؟ خوب، همه چی خوب. زندگی چطوره؟ کاروبار چطوره؟ تو ایام کرونا چیکار کردی؟ کجا رفتی؟ تو همون 5 سالو بگو دیگه، ما نبشیم. بگو اینو. یه مدت که لندن زندگی می‌کردم، الان پراگ زندگی می‌کنم، 1 سالیه. دیگه همین دیگه کار می‌کنم. ولی تو کلا از هلند. بله من بزرگ شده هلندم. بزرگ شده یا هلندی؟ بله خب الان داری کل اروپا رو می‌گردی دیگه. آره دیگه 1 سال اینجا 2 سال. برای کار تو به عنوان موزیسین مثلا خیلی فرقی برام نمی‌کنه دیگه. حالا اروپا رو میدونم فرقی بالات نمی‌کنه ولی آمریکا ممکنه یه مقداری فرق کنه. نمی‌خواستی مثلا هیچ وقت اونجا رو امتحان کنی؟ شاید یه روزی چرا؟ یه روز کمه ها. الان در حال حاضر جایگاهی که یعنی جایی که الان هستم، جایی که الان هستم خیلی داره به من کمک میکنه برای پیشرفتم، برای موزیک حتی، و دارم آلبوم هم درست میکنم که به زودی میاد بیرون و 7 ترکه که خیلی دوستشون دارم. کارا رو کی ساخته؟ شعراشو کی گفته؟ تنظیماشو کی کرده؟ آهنگسازیاشو کی کرده؟ من یه کاری تقریبا 1 سال خورده پیش بیرون داده بودم به نام من نشناس که اون کار رو با یه سری بچهای ایران که یکیشون هست امیر حسین فیضی و هومن نامداری که تنظیمای کار من رو انجام میدن انجام داده بودن و با همون تیم ما داریم جلو میریم و این آلبوم رو درست میکنیم. یعنی همون با بچهای داخل ایرانن، یعنی در واقع هومن که الان دیگه ایران زندگی نمیکنه ولی قبلا خب به هر حال همه از هنرمندایی بودن که داخل کشور فعالیت میکردن. شاعری هم که باش کار میکنم هم باز ایرانه. یه کار دیگه هم داده بودی که با امیرعلی کار کرده بودی؟ امیرعلی؟ درسته؟ با امیرعلی بود؟ یا یه کار دیگه ای بود که تو ماشین بوده؟ نه با امین منظورته. امین آره ببخشید معذرت. آره. اونم کار خیلی باحالی بود. من خیلی خوشم اومد، دوست داشتم. بابک سعیدی هم اون کار رو تنظیم کرده بود. دنبال نیا داغونم یه قایق وارونم حواسم همش پرت تو شد دنیام رفت من جا موندم بذار بارون شه بذار بکوبونه نابود شه با یه جمع کنم برم شاید این آتیش خاموش شه دنبال من نیا دوباره تو دوباره من دوباره عشق تو شبا دنبال من نیا. اون توی آلبوم نیست؟ اون بیا نه دیگه اصلا کلا اون فضای آلبوم خیلی متفاوته. احساس میکنم که الان ما کاری که داریم میکنیم خیلی حد وسط رو نگه داشتیم، یعنی خیلی از سلیقه من دور نیست. همچنین مثلا انقدر میگم مثلا همش خودم موچ خودم رو میگیرم. راحت باش. الان مثلا سعی کردیم که مخاطبم سلیقه مخاطبم در نظر بگیریم، یعنی یک چرا تا حالا در نظر نگرفته بودی؟ نه شاید من فکر میکنم با گروه هایی که کار میکردم شاید به اون نقطه نمیتونستیم برسیم که میخوایم. شاید مثلا
اون طرفی هم که با من کار میکرده شاید مثلا با من خیلی هم سلیقه بوده. الان یه وزنی اینجا به وجود اومده که ما حد وسط رو داریم نگه می‌داریم. مثلا ملودیا هنوز یعنی یه چیزای غربی بالاخره داره ولی همچنان یه چیزای ایرانی هم توش هست. پاپ یا راک یا پاپ با پاپ در واقع تمام کل آلبوم با ریشه‌ای از مثلا R&B و ترپ در واقع. آره خیلی متفاوته. شعرها چی؟ شعرها هم کل آلبوم یک آلبوم عاشقانه است. آلبوم چیه؟ عاشقانه. آها عاشقانه. عاشقانه است که از جدایی تا به عشق دوباره. از وصل تا جدایی، از جدایی تا عشق. نه مال من برعکس از جدایی از جدایی قبلی شروع میشه به وصل بعدی. به فرارم ختم میشه. نه فرار وصله. نه دیگه میمونه. اونجا یه جایی تو آلبوم تو آلبوم قال قضیه رو میکنی و تموم میشه یا میره واسه آلبوم بعدی؟ ازدواج میکنه اصلا. خب پس آلبوم بعدی از طلاق شروع میشه. آره. تا طلاق میگیره بعد دوباره ازدواج. تا نامزدی بعدی. تا نامزدی بعدی. شاید بچه دارم بشن حالا. تو آلبوم. آره. خب یه 2-3 تا ترک مثلا 30 ثانیه‌ای میده مثلا اینا بچه ترکان. همراه ما باشید یه سر بریم اتاق فرمان برمیگردیم ببینیم بچه ترک‌ها چیکار میکنن. عینک بده ما هم بزنیم ببینیم چه جوریه. بابا بده دیگه چه گیدایی تو. نمیخوام. خسیس بازیدن زشت. آقا میگم پاششم زده کبود کرد. خب یه دقیقه دستو بذار رو چشت عینک بده ببینم چه جوریه. البته نه. کرونا. آره کرونا تو اصلا معلومه. اصلا الان این همه داره اصرار میکنه 10 بار گفت باید من 10 تا PCR تست و اینا دادم تا ایشون اجازه بده من بیام اینجا. بابا خب تو اولا 10 بار تو یه بار که مسافرت کردی اون اصلا قانونیه. مال مسافرت کردیم ما ربطی نداره که اونو واسه مسافرت تست PCR دادی مسافرت کردی بعد رسیدی یه تست PCR هم اونجا باید میدادی بازم به ما ربطی نداره. اینا رو انجام ندی دولت میاد سراغه. خب یه دونه ما تست PCR گفتیم واسه اونا رو قبول نداشت یعنی آره دیگه تو خب یه هفته تست PCR رو داده بودی یه هفته هم اینجا بودی و بی برو بریم نشسته بودی که توی خونه که الباتی کرده شطرنج بازی همش تو خونه بودم تو ماشین بودیم میرفتیم دشت دمن میدیدیم میومدیم خونه آدم ندیده بودن الان اولین آدمایی که داریم میبینی توی یه هفته ما الان من فکر کنم مغزم معیوب شده این سختگیری که ما این چیز تست داری میگی من اولاش که این تست رو میدادم این میله انقدر میرفت تو الان که تست میدم تقریبا انقدر میزنم میگم چی دستاشو کوتاه کردم من قبلا اینجوری میگرفتم تو دستم بود الان اینجوریه یعنی این تا ته داری میبینی الان کجاست این تیکه‌های مغزم بچسبیده چیزای سفیدی هم هست که برای تست داده بودیم سفید مغزه مغز والا سفید میتونه هر چی باشه اندماغ باشه نه نیست چی کارهای ما رو وادار میکنه حرف بزنیم من داشتم تست رو میگفتم تو داشتی گفتی مغزم معیوب شده من کاری نداشتم اگه فکر میکنی دیوونم نمون پای این احساس هر جا منو دیدی یا شنیدی ازم چیزی منو نشناس اگه فکر میکنی دیوونم نمون پای این احساس هر جا منو دیدی یا شنیدی ازم چیزی منو نشناس تو حالا یه حاشیه بدبخت نشسته جا تستشو داده هزار حاشیه‌شو اینجا انجام نداده که حاشیه‌ای که داشته مربوط به همین ایام کروناست که چیکار کرده سر ماجرای نامجو اتفاقا یکی از فعالان و عزیزانی که اعتراض داشتن به قضیه شما بودی ولی خب داستانش یه خورده
یه کوچولو فقط بگو چی بود داستان، چون مثل که تو اول نمی‌خواستی بگی. نه همین بگو که خیلی آره، چون من حوصله ندارم. منم ندارم. خدا اصلا بلم کن تو خدا. ولی چرا نگفتی بعد گفتی همین؟ چرا اولش نگفته بودی قبلا که اصلا مطرح شده بود و این چون این قضیه‌ای که اتفاق افتاده بوده میدونم مال سالها پیش بوده. بله 23-4 سالم بود. یعنی اصلا قبل از استیج و قبل از تمام اینها بود. چرا اون موقع نگفتی بعد یه دفعه تصمیم گرفتی بگی اینو بگو فقط به من؟ ساده است یه جورایی، ولی خب برای بعضی‌ها مثلا قابل درک نیست شاید، ولی تو اون تایم هیچ کس نمیتونه شرایط تو یا هر کسی دیگه رو درک خودش کنه، جای دیگران بذاره، ولی خب مثلا تو اون تایم من فکر می‌کردم ایشون مثلا خیلی خب جایگاه به خصوصی دارن، از قدرت و جایگاهشون میتونن استفاده کنن و حرف من هیچ خریداری نخواهد داشت. واسه همین هیچ وقت اقدام قانونی اون موقع نکردم و همیشه تو ذهنم بود که یک جایی اگر منم مثلا به یک لولی برسم که شاید حرف من برو داشته باشه، یه روزی مثلا حرفمو بزنم. حتی موقعی هم که حرف زدم در مورد این قضیه من هیچ نامی از ایشون نبرده بودم اولش، ولی با تکسیبیه‌ای که با بیانیه تکسیبی که توی اینستاگرامش گذاشته بود واقعا انقدر شاید از درون خروشان شدم نه ولی جدیه، خیلی اذیت شدم که ببینم انقدر یه کسی راحت میتونه هر کاری انجام بده و در نهایت تصمیم گرفتم که با اسم حقیقی خودم بگم که این داستان ربط داره بهشون و خیلی هم نمیدونستم که چه اتفاقی ممکنه بیفته، چه بازخوردی میتونم و خودم آماده کرده بودم برای اینکه مثلا بازخورده چجوری بود؟ منفی یا مثبت؟ جالب بود. اولش خب هم مثبت بود هم منفی. خب منفی همیشه به دل آدم بیشتر میشینه. منفی به دل آدم میشینه منظورم اینه که اذیت میکنه. تاثیر بود. اذیت میکنه. بیشتر مثلا ناراحت میشه که چرا مردم مثلا اینجوری فکر میکنن. ولی فکر میکردم که خیلی مهمه که بقیه بدونن که همینجوری هر کسی نمیتونه صاف را بره، هر کاری دلش میخواد بکنه و هیچ حالا نمیخوام اسمش رو بزنم مجازات، به خاطر اینکه ما فقط از اولش چه غیر مستقیم چه مستقیم همیشه درخواست داشتیم کل اون بچه‌هایی که توی این پروسه بودیم تقاضامون فقط و فقط یک عذرخواهی پابلیکلی یعنی عمومی بود و اگر عذرخواهی به درستی انجام میشد ما هم خب مثلا اوکی بودیم دیگه، مثلا همین که مردم بفهمن که خب واقعا این اتفاق افتاده. ولی خب ایشون حتی موقعی هم که بعداً عذرخواهی میخواستن بکنن عذرخواهیشون خیلی بی‌در و پیکر بود و معلوم نبود که از چی دارن عذرخواهی میکنن. anyhow و حالا اون پروسه که پیش رفت و یه سری وایس ها اومد بیرون و اینا مثل یک معجزه بود به نظرم اون اتفاق، به خاطر اینکه انگاری خیلی چیزا اون توی اون وایس ثابت شد بدون اینکه ما بخوایم دیگه بیشتر از این، چون همیشه حرف اینه که میدونی کی منتشر کرده اون وایسو؟ من میدونم که یه کسی اینو به کی داده بود و چه جوری و اینا و دوست دارم اسم نبرم. نمیدونم که کی در نهایت منتشر کرد چون بچه‌ها برای هم میفرستادن و من واقعا پیشنهاد میکنم به کسایی دخترایی که حالا حتی پسرایی که بهشون حالا تعرض تجاوز هر جور چیزایی که اینطوری اتفاق میفته توصیه میکنم که واقعا شکایت کنین، همون لحظه شکایت کنین. من اگه برگردم شکایت میکنم 100% همون لحظه شکایت میکنم. برگردی به اون زمان؟ بله. ولی واقعا من به هم به خودت هم به خانواده‌ات که حمایتت کردن و پشت این قضیه رو گرفتن و تنهات نذاشتن توی این شرایط تبریک میگم و امیدوارم که حالا نتیجه‌ای هم در بر داشته باشه و این شرایط و این اتفاقا این چنین باعث آزار و اذیت دیگران نشه. اهل بازی هستی که میدونم و هر دفعه با ما بازی کردی باختی. باختی. اونایی که بیرون بازی میکنی میبازی رو نمیگی؟ نه اینایی که فقط تو بازی میبرن اونایی که اونا فایده نداره. الان همراه ما باشید بازی این هفته رو ببینیم. بله
تو بسکتبالیست بودی قبلا آره؟ بله. چون به قیافت میخوره بسکتبالیست باشی. کلاه هم مال همون موقع. من به خاطر اون نمیگم ولی خب استایل بسکتبالیستا رو داری. یعنی معلومه که یعنی خیلی دوست داشتم بسکتبالیست شم. ولی خواننده شدی. به این کارا کار ندارم. اونو برمی‌داریم محکم. اگه نرفت اونجا کدوم سطل دو تا سطل داریم که در تصویر می‌بینید الان دارن این وسط واسه خود دو تا سطل داریم اینجا که کدوم سطل شما برمی‌داری؟ اون مال منه. اون کدومه؟ اون سمت چپ. شب شبا. چپ و راست میدونید دیگه. آره چپ و راست من آخه با دوربینم از اون برم. خیلی خوب اشکال نداره. شما بندازین تو من بندازم این تو 1 دقیقه هم فرصت داریم. 1 دقیقه. 1 دقیقه. بذار اینجا. بچه حاضرید؟ 3 2 1 پایین داشتم این آخه این چقدر سینام که بلد نیست یکیشو انداخت یه ذری هم آفرین بابا سینا دور آفرین پانیدا ای بابا 30 ثانیه خجالت حالا من یه دونه خوردم لبش پرید افتاد اون بر نه جفتتون واقعا خجالت از اولش کوری میخوندن میگفتن آره دیدی میبازی و اینا ما آوانس میدیم به مهمونامون اینو متوجه بعد میگه تو انداخت بخاطر همیشه میبری آره ولی خب به هر حال چون بردی بعد برام بخونی جایزه معمولا میدن جایزه اینه که جایزه اینه که فرصت داری بخونی دیگه این بهترین جایزه است زندگی اوه کرونا اینو چک کردین 10 تا تست بازم سرفه داره میگه من خوردم با هزار بدبختی امروز ما کار نداریم اجرا کنم این الکی بود یعنی سرفه الکی رو کردی که بگی صدام گرفته مدل خواننده امروز صدام گرفته باید بخونی فهمیدی صدام گرفته و کرونا دارم همراه ما باشید چشم دمت گرم کجا برم بخونم دیگه میریم الان همه با میدونی هر جایی رفتم شبیه نیست هیچ کس انگار تو این سیاره تو همونی که منو دورم میکنی از هرچی که غم دارم در واقع روزای جدید و دنیای تازه از نو ساختی برامی زندگی رو جذبم میکنه منو اتمسفر تو قانونا رو به هم میزنه برام این نفع فرق داره واسه من قطعا ندارم شک دیگه من نه این همون رویاه با تو بودن آره نبوده مثل تا قبلنم دل بردی از من ساده آروم میگفتی دنیا رو با تو میخوام هر طوری که باشه با تو بهترم تو همون رازی که فاش میشه آخرم یه روز 2 روز دنیا عزیزم این 2 روزو پیشم بمون آره پیشم بمون این نفع فرق داره واسه من قطعا ندارم شک دیگه من نه این همون رویاه با تو بودن آره نبوده مثل تا قبلنم دل بردی از من ساده آروم میگفتی دنیا رو با تو میخوام هر طوری که باشه با تو بهترم
نفع فرق داره دل بردی دل بردی دل بردی از من ساده آروم میگفتی دنیا رو با تو میخوام هر طوری که باشه با تو بهترم بهترم دل بردی از من ساده آروم میگفتی دنیا رو با تو میخوام هر طوری که باشه با تو بهترم بهترم نفع فرق داره جدیدش بود، آلبومش هم تازه، موزیک ویدیوش هم تازه اومده بیرون. خیلی باحال بود. خیلی باحال. دمت گرم و امیدواریم که همیشه موفق باشید. دوستان عزیزم که میخوان برنامه رو به صورت آنلاین تماشا بفرمایید، یوتیوب، فیسبوک، توییتر، اینستاگرام و تلگرام MBC پرژیا برنامه رو به صورت مجزا و قلمبه آنلاین گذاشته میتونید تماشا بفرمایید. کانال یوتیوب منم با مواردی که قبلا ذکر شده همچنان در حال فعالیته. پست مربوط به برنامه رو که من و شادی جون توی پیج بنده و پیج شادی خانم میذاریم، عکس مربوط به مهمون رو، از این هفته میتونید در مسابقه شرکت بکنید چون جایزه داری. چون جایزه داری. نظرتون رو، فقط نظر بدین راجع به برنامه و شب.